تو میدونی که آخرین امتحانم چقدر برام مهمه؟ آینده من به این امتحان بستگی داره. آره بابا، تو خارج درس میخونی، خیلی باهوشی. تو بیا ببینم بازم این حرفا رو میزنی. الو. ای بابا، این دیگه چشه؟ قطع شد. حرف مهمم موند. حمزه، لطفاً کتابای منو بیار باشه. امروز ترجیح میدم آنلاین درس بخونم. اصلا حس کتاب خوندن ندارم. گاهی وقتا باید آسون بگیریم مگه نه؟ اینو ببین، رومی همیشه یه خدا آنلاینه، نمیگه صبح زوده، نمیگه نصف شبه. او اینجا رو عمو نفیسم آنلاینه. بابام چیکار کنی؟ باهاش حرف بزنی؟ بابام کجاست؟ اینجا رو نگاه کن، این آیدیشه. خب من میتونم با بابام حرف بزنم؟ همونطور که تو با حمزه در مورد کتاب حرف میزدی؟ چرا که نه، هر چندون پیام صوتی بوده، اما بیا. من حرف بزنم؟ آره. الو بابا من حالم. سلام علیکم، حالتون چطوره؟ من خوبم. چه خبره؟ با کی داره حرف میزنه؟ یه جوری قشقرق به پا کردی انگار به باباش نه بلکه به یه نامحرم پیام فرستاده، دختره بیچاره. نمیفهمم ماما، شما چرا همیشه موضوع رو اشتباه برداشت میکنیم؟ من همیشه با باباش تماس میگیرم که باهاش حرف بزنه. خب من همینطوری. سمین با حمزه حرف میزد، منم فکر کردم میتونم. الان به سمین چه ربطی داشت ها؟ حالا سمین کجا هست؟ سمین دخترم، خیلی صدات کردم، چرا نمیای؟ بله همونجون اومدم. چی شده؟ دخترم چرا خواستی حال با باباش از لپتاپت حرف بزنی ها؟ یعنی چه نیازی بود؟ خب این گفت پیام صوتی میفرستم، منم گفتم بفرست. تو نگفتی که خودت میخواستی برای بابات پیام بفرستی؟ بفرما. خودت دیدی؟ مگه قبلا حرف زده که الان بزنه؟ نمیدونم روزی که به دنیا آمده روز دروغ بوده؟ باشه کافیه. آره من خواستم. منم همینو میپرسم، چرا اینو خواستی دخترم؟ چه حرفی داشتی بزنی؟ چی میخواستی بگی؟ آها الان فهمیدم. از لباس حرف میزده. میخواستی از بابات بخوای نه؟ که واسه عروسی رفتن به لباس نیاز داری. بابات مگه گاهی خواسته های تو رو به جا آورده که الان به جا بیاره؟ اگه اون میخواست خواسته های تو رو به جا بیاره پس چرا اینجا ولت کرده دختر جان؟ نه خیره، من یک لباس قشنگی بهش دادم که نپرس. بگو قشنگ نبود؟ چه خواسته ای داشتی؟ و این دوستی های آموزشگاه تو بذار همونجا بمونه. کی بهت اجازه داده بیاریش خونه؟ عجب، آفرین بهت. همه ی سختگیریات واسه ی حال است. تو دوستای رومی رو اصلا دیدی؟ یه عالم دوستی توی اون آموزشگاه داره، یه عالم دوست توی محل داره و نصف آدمای شهر که همه تو گوشیش باهاش دوستن. اونا رو چی میگی؟ حال عروسی دوستش میره، خوبش هم میره. به هر حال دیگه نبینم این اشتباه تکرار کنین هر دوتاتون. بله ببخشید عمو جون، من اصلا نمیدونستم که حرف زدن حاله با عمو نفیس قدغنه. همراه ما باشید و فراموش نکنید که سابسکرایب کنید تا بهترین سریال ها را با دوبله فارسی از تلویزیون دیدی تیوی تماشا کنید.